این که جمهوری اسلامی با بدترین دشمنان شیعه حاضر اونها را حمایت بکنه، حاضر به اونها سلاح بدهد، حاضر که به اونها پول بدهد، این که از سابق ما میدانستیم، این که از سابق ما خبر داشتیم، ما میدانستیم که همون کسانی که شیعیان را غارت میکرد، قتل عام میکرد در افغانستان، در پاکستان، در ایران، در تهران دفتر داشتن، میآمدن ملاقات خامنه ای با رفسنجانی روبوسی میکردن، 10 میلیون 20 میلیون دلار پول میگرفتن. این که سابق بود. گلبدین حکمتیار، امثال اونها و طالبان و برهان الدین ربانی غیر اونها، این قضیه معروف و مشهوره. اما قضیه داعش، منم از اول این گمانم این بود که اینا ایران درست کرده و هیچ امکان نداشت که اینها بیان این چنین در ایران عراق نفوذ بکنن، در سوریه این چنین نفوذ پیدا بکنن و این چند تا جوانی باشه که مثلا از تونس و از عربستان بلند شده و نظام‌های استخباراتی منطقه با اونها همکاری نداره. حالا درباره داعش هم که الحمدلله رب العالمین، الحمدلله، و شواهد دیگر در آینده خیلی بیشتر پیدا خواهد شد.